سلام. امروز جمعه 5 تیر 1405. هوا خیلی گرمه. من نمیتونم درجه کولر رو ببرم بالا به خاطر اینکه صداش توی ویدیو میفته و ویدیو رو خراب میکنه. بعد 6 ماه اومدم واسهتون دارم ویدیو میگیرم. از دیما بعد اون اتفاقهایی که هممون در جریانش هستیم واقعا دوست نداشتم بیام ویدیو بگیرم. اصلا میگفتم خب که چی بشه، حالا بیام ویدیو هم بگیرم چی بشه، قراره تهش چی بشه. تا بالاخره خدا خواست و الان اینجا نشستم در خدمتتونم. اومدم واسهتون یه پرونده جدید رو بگیرم. نمیدونم باید از کجا شروع کنم. واقعا یادم نمیاد اینجور وقتا اول ویدیومو چجوری شروع میکردم. همیشه واسم خیلی راحت میگذشت، ولی الان واقعا نمیدونم چی باید بگم، چجوری باید شروع کنم. تصمیم داشتم وقتی که میام جلوی دوربین واسه اولین بار بعد 6 ماه یه سری حرفای دیگه بزنم، ولی نمیدونم چرا همشو یادم رفته. هیچ چیز خاصی از حرفایی که آماده کرده بودم به ذهنم نمیرسه. تنها چیزی که دوست دارم بهتون بگم اینه که واقعا ازتون ممنونم این مدت یادم بودید. من خیلی دیرتر از بقیه دسترسی به اینترنت پیدا کردم. اونم شاید به خاطر این بود که خیلی پیگیرش نبودم، اصلا خیلی واسم مهم نبود، دلم نمیخواست اصلا برگردم، زیاد انگیزه‌ای واسه برگشتن نداشتم. ولی وقتی که رفتم کامنت‌ها رو دیدم واقعا تعجب کردم. اصلا فکر نمی‌کردم که اینقدر آدم به من لطف داشته باشن. واقعا از همتون ممنونم. و اینکه تسلیت میگم به همه کسایی که این مدت عزادار شدن. هممون عزادار شدیم، فقط شما نیستید، هممون عزادار شدیم. میدونم توی شرایط خیلی سختی هستیم. نمیخوام بگم هستید، چون هستیم. خود من که خیلی بهم سخت گذشت این مدت. امیدوارم از این به بعد بهتر بشه. نمیدونم، از این حرفای کلیشه‌ای که معمولا اینجور وقتا میزنن دیگه. فضا رو خیلی غم انگیز نمی‌کنم، فقط یادتون نره که خیلی خوشحالم از اینکه در خدمتتونم، از اینکه دارمتون. تو سال 1934 مردی به اسم کنت رکس مکروی توی کانزاس به دنیا میاد. خانواده مکروی از اون خانواده‌های فوق فقیری بودن که معمولاً توی پرونده‌های جنایی یه تیپیکال خیلی خاصی دارن، یه الگوی خیلی خاصی دارن، یعنی یه الگوی تکراری که توی همه خانواده‌های فقیر دهه 30 دهه 40 معمولاً می‌بینیم و دربارشون تا الان زیاد صحبت کردیم. پدرهای الکلی، آزارگر، مادرایی که حوصله خودشونو ندارن ولی 20 تا 20 تا بچه میارن. خانواده مکروی هم دقیقاً از همین دست خانواده‌ها بودن. جد در جد کشاورز بودن. اونم نه کشاورزهای زمیندار، کشاورزهای خیلی فقیری که میرفتن یه زمین رو از یه زمیندار، از یه ملاک اجاره میکردن، روش کار میکردن به امید اینکه خب حالا یه پولی به دست بیارن. ولی معمولاً توی مشاغل این مدلی بیشترین سود رو صاحب زمین میبره. خانواده مکروی همینطور هی به امید اینکه یه زمین بهتر با اجاره کمتر پیدا کنن مرتب جابجا میشدن، از این زمین به اون زمین، از این صاحب زمین به اون صاحب زمین، از این ایالت به اون ایالت، به امید اینکه بتونن یه زندگی خوب فراهم کنن. ولی خب همچین چیزی امکان پذیر نبود و روز به روز خانواده داشتن فقیر و فقیرتر میشدن. طبق روال خانواده‌های فقیر اونا هم یه عالمه بچه داشتن، 16 تا بچه که کن که پرونده امروزمون در مورد اونه 15مین بچه از این 16 تا بچه بود. دقیقاً نمیدونم چجوری ربطش رو بگم، ولی همونطور که گفتم پدرای اون دوران خیلی آزارگر بودن، اکثرا الکلی بودن، دسته به زن داشتن. یواش هم خب بچه‌هایی که تربیت میکنن و از توی همچین خانواده‌ای میان بیرون آدمای خشنی از توشون در میاد. نه همشون ولی بیشترشون. معمولا هم خب بچه‌های بزرگتر که تاثیر بیشتری گرفتن و بیشترین آسیب رو دیدن از این رفتارها. در مورد خواهر برادرای کن هیچی نمیدونم، خیلی هم مهم نیست و بهمون ربطی نداره. ولی درباره کن اگه بخوام بگم، کن از همون بچگی به نسبت خواهر برادراش جثه درشتری داشت، قدش بلندتر بود. رفته هم توی مدرسه متوجه شدن که همچین IQ بالایی نداره. اصلا باهوش نبود، درس خون نبود. خب عملکرد خوبی توی مدرسه نداشت دیگه، برای همینم رفته از مدرسه متنفر میشه. اصلا درس نمیخوند، با هیچکی هم نمیساخت، مرتب دردسر درست میکرد. توی خیلی از پرونده ها وقتی داریم راجع به یه آدمی صحبت میکنیم میگیم که آره تو مدرسه بولی میشد، قلدرا اذیتش میکردن.
ولی امروز قضیه متفاوته. کن در واقع همون کسی بود که توی مدرسه بهش میگفتن قلدر. قلدر مدرسه بود، بچه‌ها رو اذیت میکرد، خوراکیاشون رو به زور ازشون میگرفت. یه وقتایی که مجبور بود تکالیف مدرسه رو انجام بده، به زور، با تهدید، با کتککاری بچه‌های درس خونه کلاس رو مجبور میکرد که تکالیفش رو واسش انجام بدن، هرچند که از یه سنی به بعد دیگه این مورد هم واسش مهم نبود، اینکه درساشو انجام داده باشه یا نه. خواهر برادرها از همون بچگی پا به پای پدر مادر، به خاطر اینکه خب خیلی فقیر بودن، توی مزرعه روی زمینا کار میکردن. کن هم همونطور که گفتم جثه درشتی داشت، مرتب داشت روی زمین کار میکرد. واقعا یعنی آدم زحمت کشی بود، اینجوری بود که خیلی کار میکرد. برای همینم از اونجایی که خب خیلی کار میکرد، از اون طرف هم خیلی حالا باهوش نبود، از یه سنی به بعد، از سن 15 سالگی به این نتیجه میرسه که داره وقتش رو توی مدرسه تلف میکنه. برای همین هم تصمیم میگیره به صورت خودجوش ترک تحصیل کنه و دیگه مدرسه نره. زمانی که کن تصمیم گرفت ترک تحصیل کنه، توی 15 سالگی داشت کلاس ششم رو میخوند. در صورتی که خب کلاس ششمیا 12 سالن دیگه، یعنی اینکه کن هر کلاس رو 2 بار میخوند. برای همین هم ترک تحصیلش واقعا لطف خیلی بزرگی بود که در حق همه کرد. وقتی که مدرسه رو کلاً تعطیل میکنه، تصمیم میگیره که بره توی بازار کار. میره توی بازار کار، خیلی کارهای مختلفی رو هم امتحان میکنه، ولی به خاطر اینکه همونطور که گفتم با هیچکی نمیساخت و آدم قلدری بود و دردسر درست میکرد و از طرفی دنبال یه پول قلمبه بود، معمولا سر هیچ کاری هم دووم نمی آورد و بعد یه مدت اون کاری که پیدا کرده بود و ول میکرد، از اونجا میومد بیرون، یا همین که دردسر درست میکرد، دعوا رو مینداخت، از اونجا شوتش میکردن بیرون. به خاطر اینکه قد بلند و هیکلی بود، بعد روی مزرعه هم کار میکرد، یکم حالا آفتاب سوخته شده بود و اینا، کلا ظاهرش یکم ترسناک بود. از همون سن خیلی کم همه ازش حساب میبردن. در و همسایه، بچه‌ها، هر کی میدیدش، واقعیت رو بخوام بگم، همه از کن میترسیدن از همون موقع. کن خب توی درس که موفق نشد، توی کار هم موفق نشد، تصمیم میگیره که یه راه جدید رو امتحان بکنه. یهو از اسکیدمور میزوری سر در میاره. حالا اینکه چرا اون شهر، چرا اون ایالت رو انتخاب میکنه رو واقعا نمیدونم، ولی به هر حال اونجا ظاهرا جایی بود که قرار بود رویاهای کن به واقعیت تبدیل بشه. کن خیلی زود اونجا جا افتاد، یه اسم رسمی واسه خودش دست و پا کرد، البته نه به خوبی. توی اسکیدمور همه کن رو با لقب قلدر خطاب می‌کردن، به خاطر اینکه از لحظه‌ای که پاشو توی این شهر گذاشت، حالا بماند که یه تایم خیلی کوتاهی رو یه سری مشاغل رو امتحان کرد و گذاشتشون کنار، ولی به خاطر اینکه میخواست پول خیلی راحت در بیاره، تصمیم گرفت که یه روش دیگه رو واسه امرار معاشش انتخاب کنه. اونم دزدی و خفگیری بود. خفگیری نه اینکه بره توی جاده ها مثل راهزنا مردم رو خف کنه ازشون پول بگیره، نه. کن هر موقع که هر چیزی رو میخواست، هر چیزی رو لازم داشت، میرفت و از همسایه ها میدزدید، از مردم شهر میدزدید. اسکیدمور یه شهر خیلی کوچولو بود با جمعیت اون موقع حدوداً 400 نفر. الان توی 2026 جمعیتش خیلی کمتر شده. شاید 220 نفر، 210 نفر، که البته دلیل کم شدن جمعیت از 400 نفر توی اون دوران به رسیدن به 230 نفر الان توی 2026 دلیلش شاید اتفاقاییه که توی پرونده امروز افتاده. همونطور که گفتم کن تصمیم گرفته بود که دزدی کنه. به فرض مثلا اگر که یهو ماشینش بنزین تموم میکرد، به جای اینکه به خودش زحمت بده بره تا پمپ بنزین ورداره بیاره، نگاه میکرد ببینه ماشین کی نزدیکشه. بعد مثلا وقتی که صاحب ماشین اطراف ماشین نبود، میرفت از توی اون ماشین بنزین میکشید واسه ماشین خودش. اینجور هم نبود که بره پولشو به یارو بده یا بهش بگه که آره من بنزین برداشتم از ماشینت، نه، دزدی میکرد. به جز بنزین خیلی چیزهای دیگه رو هم میرفت شبونه از توی خونه مردم ور میداشت. از مواد غذایی بگیر تا پول و جواهرات و هر چیزی که به درد بخور بود. یه وقتایی هم میرفت توی مزرعه ها محصولاتشون رو میدزدید. یه وقتایی میرفت توی طویله ها، میرفت روی زمیناشون گاو، گوسفند، مرغ، خروس، خوک، اسب، هر چیزی که میدید و میتونست و جارو میکرد با خودش میبرد. یه وقتایی از بعضیاشون واسه مصارف شخصی استفاده میکرد، یه وقتایی هم میفروختشون.
مردم هم اینجوری نبود که وایسن نگاه کنن دیگه. اون اوایل که کن تازه این دزدی‌ها رو شروع کرده بود، مردم خیلی راحت متهمش میکردن به دزدی و میرفتن پیش کلانتر ازش شکایت میکردن. ولی کن قبل از اینکه اصلا شکایت بیخ پیدا بکنه، کسی بخواد وکیل بگیره یا کار به دادگاه بکشه، یه دونه شاتگان داشت، همون رو ورمی داشت میبرد در خونه یارو، شروع میکرد به در و دیوار تیراندازی میکرد، داد و هوا را مینداخت و خلاصه انقدر طرفو میترسوند که خودش با زبون خوش بره و شکایتشو پس بگیره. بجز اینا کارهای دیگه هم میکرد. خونه های مردم آتیش میزد، به حیوانای خونگیشون شلیک میکرد. یه وقتایی که یه چیزی رو هم میخواست بدزده ولی نمیتونست، مثلا امنیت اون خونه خیلی زیاد بود یا درا کاملا بسته بود، هیچ جوره نمیتونست مثلا وارد طویله بشه، گاو و گوسفند و این چیزا رو بدزده، باز هم همین کارا رو میکرد. میرفت تیراندازی میکرد و میرفت انقدر اذیت میکرد که طرف مثلا گاوشو کادو پیچ بکنه بیاره تقدیمش بکنه، بگه بابا بگیر فقط برو از اینجا. اینجوری بود که کلاً کن توی شهر به قلدر معروف شد. ولی قلدر به نظر من کلمه مناسبی نیست واسه کن. کن در واقع تروریست بود، چون کسی که میاد خونه‌تو آتیش میزنه، امنیتتو به خطر میندازه، مالتو میدزده، قلدر نیست، تروریسته. مخصوصا که این کارا رو میکرد، بعد خیلی‌ها شکایت هم میکردن ولی با تهدیدا و آزار اذیتاش شکایتشون رو پس میگرفتن. روز به روز که میگذشت کن گردن کلفتر و پروتر میشد. با خودش میگفت که من هر کار دلم بخواد میکنم و هیچ کس هم نمیتونه هیچ کاری بکنه. طی سالیان سال یه چیزی هلوش 20 تا پرونده علیه کن تشکیل شد. 20 تا شکایت علیهش بود. ولی کن به خاطر اینکه میرفت تهدیدشون میکرد، دونه دونه مردم میرفتن شکایتشون رو پس میگرفتن. بعد یه چیزی که این وسط جالبه، سیستم قضایی در به داغون اون موقع توی اسکیدمور بود. یه نفر میره شکایتشو پس میگیره، پشیمون شده، 2 نفر میرن. چجوری میشه که 20 تا پرونده بوده، 20 نفر همه دونه دونه رفتن شکایت‌ها رو پس گرفتن؟ آقا یکی ازشون سوال نکرده که خب چرا داری شکایت رو پس میگیری؟ یا یه نفر نرفته تحقیق بکنه که چرا توی شهر به این کوچولویی، جمعیت به این کمی، همه دارن از یه شخص خاص بابت یه سری جرایم تکراری میان شکایت میکنن؟ انگار هیچکی واسش مهم نبود. طرف میرفت میگفت من میخوام شکایتمو علیه کن مکروی پس بگیرم، میگفتن که اوکی اینجا رو امضا کن، خداحافظ. اگه فکر میکنید که کن فقط میرفت اون کسایی که ازش شکایت کرده بودن رو تهدید میکرد، باید بگم که سخت در اشتباهید. به خاطر اینکه کن انقدر احساس بزرگی میکرد، انقدر پرو شده بود که بجز مردم عادی میرفت شاهدای پرونده، قاضی‌ها، وکیل‌ها، حتی اعضای هیئت منصفه رو تهدید میکرد. همون کارهایی که با مردم عادی میکرد، از آتیش زدن خونه‌ها بگیر تا تیراندازی کردن به حیوانات خونگی و دزدی از اموالشون، با اونا هم همین کارا رو میکرد. از اونجایی هم که خب شهر کوچیکی بود، خب اینجوری نبود که فکرشو بکنی 10 تا وکیل دارن توی این شهر زندگی میکنن. یه دونه 2 دونه وکیل بود که همونا رو هم همه رو فراری داده بود. از ترس جونشون، جدای از اینکه از پرونده ها انصراف میدادن، دست خانواده‌شون رو میگرفتن، از اونجا میرفتن. حالا همه اینا رو بذاریم کنار، اینکه کن عاشق دزدی و عاشق ایجاد کردن رعب و وحشت و ترسوندن مردم بود، یه چیز دیگه رو هم توی زندگیش خیلی دوست داشت. اونم خانوما بودن. کن توی عمر گرانقدری که از خدا گرفته بود 5-6 دفعه ازدواج کرد و سر جمع هم یه 15-16 تا بچه داشت، دقیقا مثل پدر مادر خودش. دقیقا نمیدونم چند تا بچه، به خاطر اینکه هیچ جا هم خیلی عدد دقیقی گفته نشده، ولی توی یکی از مستندا که من داشتم نگاه میکردم، یکی از بچه‌هاش گفتش که من بچه 13ام. حالا اینکه 13ام از 100 تا بوده، 13ام از 20 تا بوده نمیدونم، ولی خب خیلی بچه داشت، هم خیلی زن داشت، هم خیلی بچه داشت. بعد تمام این بچه ها هم از ازدواج نبودن، خیلی هاشون حاصل روابط خارج از ازدواج و خیلی هاشون هم از اون بدتر حاصل تجاوز بودن. به خاطر اینکه کن عاشق دختر بچه ها بود. توی سن 30 خوردگی سالگی مثلا عاشق دختر بچه های 12-13 ساله میشد. از همسر اول و همسر دوم کن اطلاعاتی نداریم، خیلی هم مهم نیستن. درباره همسر سوم کن بخوام براتون بگم، یه خانمی بود به اسم الیس که وقتی با کن آشنا شد خودش زیر سن قانونی بود، یعنی حدوداً 13-14 ساله بود، ولی کن 25-6 ساله بود. عاشقش میشه و با هم ازدواج میکنن، بچه دار میشن، زندگی خوبی هم داشتن تا موقعی که کن 32 ساله میشه. وقتی که 32 ساله میشه عاشق یه دختر 12 ساله به اسم ترینا مکلاد میشه.
میره سمتش، باهاش حرف میزنه و توجه ترینا رو به خودش جلب میکنه. آمریکایی اصطلاحاً به این کار میگن گروم کردن، گرومینگ. یعنی اینکه یه مرد سن بالای سن قانونی، از 18 سال به بالا، آقایون سنشون قانونیه دیگه به نسبت دختری که زیر 18 ساله، ولی معمولا گرومینگ کردن توی سنهای خیلی بالا و بین پدوفیل ها خیلی رایجه. مثلا مرد 30 ساله میره با دختر 12 ساله، خب چی ازش میخواد؟ ازش عشق میخواد؟ نه، مسلما تمام جنبه اون علاقه‌ای که به این دختر بچه داره جنبه جنسیه دیگه. اون دختر بچه رو با شستشوهای مغزی آماده میکنه واسه رابطه جنسی، توی گوشش یه سری حرفا میخونه، رابطه جنسی رو واسه شادی سازی میکنه و در نهایت هم باهاش این رابطه رو ایجاد میکنه و اصطلاحا میگن طرفو گرومینگش کرده یا به بلوغ زودرس جنسی رسوندتش. بلایی که هم سر الیس آورده بود و الان هم داشت سر ترینا می آورد. در حالی که کن 32 سالش بود، رفته بود تو نخ ترینای 12 ساله، خودش از روابط و ازدواج‌های قبلیش تا اون لحظه 13 تا بچه داشت. خانواده ترینا از کن نفرت داشتن. کن توی شهر آدم معروفی بود، همه میشناختنش. حتی اگر خانواده ترینا نمیشناختنش هم با یه بار دیدن کن میتونستی بفهمی که چه آدم مزخرفیه. هیچ خانواده‌ای حاضر نیست همچین شرایطی رو واسه بچه 12 سالش قبول کنه، حتی اگه اون شخص آدم خوبی باشه، که البته آدم خوب توی اون سن هیچ وقت سمت یه دختر 12 ساله نمیاد. با اینکه والدین ترینا خیلی با این رابطه مخالف بودن، ولی اونا هم مثل بقیه مردم شهر از کن وحشت داشتن، جرئت نداشتن بخوان مخالفتی بکنن. ترینا هم سنش کم بود، نمیفهمید چه بلایی داره سرش میاد، تا اینکه یه 2 سالی گذشت در حالی که 14 سالش بود، به این نتیجه رسید که دیگه نمیخواد درس بخونه. اونم مثل کن ترک تحصیل کرد، درس رو بیفایده میدونست و رفت با کن و الیس همخونه شد در کنار بچه‌های الیس. یعنی یه زندگی خیلی عجیب و غریب، مثل 2 تا هوو داشتن کنار هم زندگی میکردن. و یه چیز خیلی جالب این که ترینا و الیس خیلی هم رابطه خوبی با هم دیگه داشتن مثل 2 تا هووی مهربون کنار هم زندگی میکردن، تا اینکه ترینا باردار میشه توی 14 سالگی. یه چیز جالبم بهتون بگم تا یادم نرفته، اینه که من میگم فکر کنم 13-14 تا بچه داشت، البته بیشترن، 15-16 تا بچه داشت. یه سری بچه هم این وسط هستن اونجوری که توی مستند گفته شده که اصلا اسمشون ثبت نشده. وقتی پدر مادر ترینا میفهمن که دخترشون از کن حامله شده، بماند که دختر بچه 14 ساله حامله شده بود اون به کنار، ولی میفهمن از کن حامله شده، خیلی وحشت میکنن. هیچ جوره دلشون نمیخواست که دخترشون از این آدم بچه داشته باشه یا حتی بخواد باهاش ازدواج بکنه. ولی همونطور که گفتم کن دزد ماهری بود، همه چی رو از مردم شهر میدزدید و ترینا رو هم که دختر اون خانواده بود رو مثل تمام چیزهایی که لازم داشت و دوست داشت از خانواده مکلود دزدیده بود. پدر مادر ترینا یه روز که کن خونه نبود میرن و با ترینا صحبت میکنن، حالا به هر شکلی که بود راضیش میکنن و برش میگردونن خونه. بعدم میرن و به اتهام تجاوز و کودک آزاری علیه کن شکایت میکنن. تا اون لحظه کسایی که میومدن علیه کن توی کلانتری شکایت ثبت میکردن، شکایتاشون در حد دزدی و آزار اذیت و آتش زدن خونه و این چیزا بوده. آره چیزای خیلی بدی بوده، ولی الان این یکی شکایت با بقیه شکایت ها خیلی فرق میکرد. وقتی پای یه اتهامی مثل تجاوز به یه بچه وسط باشه، دیگه کن نمیتونه بره با تهدید کردن قاضی و وکیل و هیئت منصفه همه چی رو واسه خودش لاپوشونی کنه. برای همینم این دفعه کن واسه اولین بار میترسه و احساس خطر میکنه. واسه همینم تصمیم میگیره که بالاخره بره و یه وکیل واسه خودش پیدا کنه، چون واقعا نمیدونست چه گلی باید به سرش بگیره. میره میگرده و یه وکیل خیلی خوب پیدا میکنه به اسم مکفیدن. ریچارد مکفیدن وکیل خیلی خیلی خوب و ماهری بود. البته ناگفته نمونه که وکیلی که خیلی بگیم خوبه و بیاد وکیل یه آدم بد و قلدر بشه وکیل خوبی نیست. البته توی شغلش خوبه ولی خب آدم خوبی نیست، چون یه آدم خوب هیچ وقت نمیاد وکیل یه آدم بد بشه. این ریچارد مکفیدن وکیل خیلی ماهری بود. طی سالیان بعدی خیلی کارها واسه کن انجام داد. همیشه توی گندکاری‌های کن نجاتش میداد و همیشه هم درباره کن میگفتش که اون بهترین مشتری منه، چون همیشه دست به نقده و پول خیلی خوبی بهم میده.
البته یه چیزی رو باید بگم که اینکه خب کن رفته بود یه وکیل خیلی خوب برای خودش پیدا کرده بود، دلیلش این بود که خب پول زیاد توی جیبش داشت دیگه. البته پول مفت. وقتی که میری دزدی میکنی و گاو و گوسفند مردم که خودشون زحمت کشیدن خریدن و میری میفروشی، معلومه جیبت همیشه پره و دستت واسه پیدا کردن وکیل باز. برای همینم همیشه خب وکیلش رو راضی نگه می‌داشت دیگه، اونم از جون و دل واسش مایه میذاشت. ولی یه چیز خیلی مهمی رو بگم، اونم این که کن اصلا آدم باهوشی خب نبود، همونطور که گفتم. اما بیشتر وقتا خودش رو از توی منجلاب میکشید بیرون با همون تهدیدا و آزار و اذیتاش. یعنی این وکیل خیلی هم کار خاصی این وسط انجام نمیداد، ولی خب خوب بلد بود توی دادگاه رایزنی کنه، چرزبونی کنه. خوب بلد بود که جرمای خیلی بزرگ رو کوچولو نشون بده. مثلا میرفت میگفتش که حالا یه خوک دزدیده دیگه، پولش چقدر میشه، جریمه‌شو میدیم. یا خیلی خوب بلد بود که دادگاه ها رو به تعویق بندازه، یا بلد بود که چجوری بره صحبت بکنه که به قید وثیقه بتونه کن رو تا زمان دادگاه بعدی بیرون نگه داره. خلاصه کارشو خوب بلد بود. شعار همیشگی کن این بود که وقتی که شاهدی در کار نباشه انگار جرمی هم اتفاق نیفتاده. یه جورایی داشتن پا به پای هم تیمی کار میکردن. وکیله میرفت دادگاه ها رو به تعویق مینداخت، زمان میخرید واسه کن. توی اون زمانی هم که خریده بود واسهش، کن میرفت و تهدیداشو انجام میداد و باعث میشد که شاهدا توی دادگاه حاضر نشن و در نتیجه پرونده ها قبل از اینکه بیخ پیدا کنن مختومه میشدن و کن خلاص میشد. ولی این بار قضیه فرق داشت و واسه جریان ترینا هیچ کدوم این ترفندا جواب نمیداد. برای همینم وکیله به کن پیشنهاد میده، البته پیشنهاد نمیده، بهش میگه که تنها کاری که میتونی بکنی اینکه بری و با ترینا ازدواج بکنی. اگر که با ترینا ازدواج نکنی خودش به عنوان شاهد میتونه بره از تو شکایت کنه که تو بهش تجاوز کردی و باردارش کردی. ولی وقتی ازدواج بکنی همچین کاری رو نمیتونه بکنه دیگه. اما یه مشکل این وسط بود، اونم این بود که خب کن الان خودش زن داشت، الان همسرش الیس بود دیگه، نمیتونست بره یه زن دیگه هم بگیره. برای همینم الیس رو طلاقش میده، نه اینکه با اختلاف و با درگیری، نه، یه طلاق کاملا سوری. یعنی اینکه الیس خیلی خودش هم اوکی بود با این قضیه، به خاطر اینکه خب بحث الان زندان رفتن کن. الیس رو طلاق میده، میره یه برگه رضایتنامه هم میذاره جلوی پدر مادر ترینا و میگه که امضاش کنید که من با دخترتون ازدواج بکنم. اگه ترینا به عنوان یه نوجوان 14 ساله میخواست با یه نوجوان 14 ساله دیگه ازدواج بکنه میتونست، یعنی اینجور نبود که حتما پدر مادرش یه چیزی رو امضا کنن. مانعی وجود نداره چون جفتشون زیر سن قانونی ان و کسی رو گول نزده. ولی الان شرایط کاملا متفاوت بود و پای یه مرد 36 ساله وسط بود با یه دختر 14 ساله و تا زمانی که پدر مادر ترینا رضایت نمیدادن اینا نمیتونستن با هم ازدواج بکنن. پدر مادر ترینا هیچ جوره زیر بار نرفتن، گفتن که به هیچ عنوان ما سند بدبختی دخترمون رو امضا نمی‌کنیم. و خب کن عادت نداره نه بشنوه، برای همینم تصمیم میگیره که این قضیه رو هم مثل مابقی قضایای زندگیش هندل بکنه. برای همینم میره و توی یه شب که پدر مادر ترینا خواب بودن، اول از همه یه تیر میزنه به سگ خانوادگیشون که اصلا نگران نباشید سگ جون سالم به در میبره خدا رو شکر. یه تیر میزنه به سگه، بعدم میره و یه انباری داشتن اون گوشه اونو آتیشش میزنه. وقتی که فردا پدر مادر ترینا میفهمن چه اتفاقی افتاده، تصمیم میگیرن که بالاخره برخلاف میل باطنیشون اون کاغذا رو امضا بکنن. به خاطر اینکه الان دیگه ترسشون 2 برابر شده بود. وقتی دیدن این آدم چقدر وحشیه با خودشون گفتن که نکنه مخالفت بکنیم بعد بره یه بلای سر دختر خودمون بیاره، دخترمون که الان ازش باردارم هست تازه. همونطور که درباره گرومینگ بهتون گفتم، کن به معنای واقعی توی این کار استاد بود. یه جوری مخ ترینا رو شستشو داده بود که ترینا واقعا کن رو دوست داشت و احساس میکرد که یه عشق خیلی عمیقی بین این 2 نفر هست. البته این ناگفتم نمونه، خب سنش خیلی کم بود، درکی نداشت از اینکه چه بلایی سرش اومده. با خودش فکر میکرد که چه زندگی رویایی، من الان دارم با این مرد زندگی میکنم، ازدواج کردیم، الان داریم بچه دار میشیم. اصلا متوجه نمیشد که در واقع مورد کودک آزاری قرار گرفته، در واقع قربانی کن شده. به خاطر اینکه حتی یه جا قبل از اینکه پدر مادرش کاغذا رو امضا بکنن میکشوننش کنار و بهش میگن که ببین بیا
جمع کنیم از این ایالت بریم. یعنی مادر و پدر ترینا به اضافه ترینا که باردارم بود، حتی بهش میگن که میتونی بچه‌تم به دنیا بیاری، از بچه‌تم نگهداری میکنیم، بریم یه جا که دست کن بهمون نرسه. ولی ترینا قبول نمیکنه، میگه که من دوستش دارم و میخوام باهاش ازدواج بکنم. بعد از اینکه ازدواج میکنن و ثبت میشه ازدواجشون، دیگه کن یه نفس راحت میکشه، به خاطر اینکه الان دیگه ترینا زن قانونیش بود و والدین ترینا دیگه نمیتونستن علیهش شکایت بکنن. بله، کن از اون مردای عاشق بگیر نبود. تمام این برنامه ها رو تمام این راه ها رو رفت، فقط و فقط به خاطر اینکه گیر نیفته، به خاطر اینکه 100% اگر که این شکایت بیخ پیدا میکرد و ازدواج نمیکرد با ترینا، عاقبت خیلی بدی در انتظارش بود. چون بحث کودک آزاری و تجاوز به دختر زیر سن قانونی انقدر حساسه که توی پرونده های این مدلی حتی FBI هم ورود میکنه و کن اصلا نمیخواست این اتفاق بیفته. یعنی تنها دلیلش واسه ازدواج کردن با ترینا همین بود. یعنی تا جایی پیش رفت که رفت زن خودش رو طلاق داد. فکرم نکنید چه آدم باهوشی بوده که همچین ترفندی به ذهنش رسیده. نه، همونطور که گفتم یه وکیل خیلی ماهر داشت که اون چیزا رو بهش یاد میداد. یه چند وقت بعد ترینا زایمان میکنه و یه دختر به دنیا میاره. یه چند روز از زایمانش گذشته بوده که یه شبونه نصف شب، در حالی که کن خوابیده بوده، خودشو، نوزادشو، الیس پا میذارن به فرار از خونه، میرن خونه پدر مادر ترینا. میشینن اونجا و به پدر مادر ترینا میگن که کن میخواسته به همون تجاوز بکنه، ما دیگه بر نمیگردیم توی اون خونه. سفت و سختم پای تصمیمشون وای میستن. پدر مادر ترینا میگن که باشه، اگه واقعا تصمیمتون اینه ما ازتون حمایت میکنیم. ولی فرداش کن میاد و ترینا و الیس رو میبره یه گوشه، باشون صحبت میکنه و ترینا و الیس جمع میکنن و از خونه مادر پدر ترینا میرن و مادر پدر ترینا بهشون میگن که چی شد؟ شما داشتید میگفتید که کن ما رو اذیت میکنه. میگن که نه، یه سوء تفاهم پیش اومده بود، دیشب یه بحثی کردیم، ولی خب نه، همچین چیزی نبوده. و بعدم برمیگردن خونه. قشنگ معلوم بود که کن تهدیدشون کرده بود. البته یه چیزی رو هم بگم، یه اتفاقی هم قبلش میفته، اونم اینه که قبل از این که بره سراغ ترینا و الیس و باشون صحبت کنه، دوباره میره یه بار دیگه خونه مادر پدر ترینا رو یه بخش دیگه‌ش رو آتیش میزنه. برای همینم ترینا و الیس حسابی میترسن و حرفاشون رو پس میگیرن و برمیگردن خونه. ولی این حرفا اصلا دروغ نبود. کن واقعا این دوتا زن رو آزار میداد. یه مدت میگذره و آزار اذیت‌های کن انقدر شدید میشه که این دفعه ترینا به خاطر اینکه دردسر واسه پدر مادر خودش درست نکنه، میره از خدمات اجتماعی کمک میگیره. خدمات اجتماعی هم میان و ترینا رو، نوزادش رو از اونجا میبرن و میذارنشون توی یه خونه امن. همون خونه‌های امنی که اصطلاحاً بهشون میگن فاستر هوم، که به این سیستم میگن فاستر کر. فاستر معنی لغوی خیلی واضحی نداره که بخوام به فارسی بهتون بگم، ولی یه سری خانواده ها هستن که داوطلبانه از بچه های بد سرپرست یا بی سرپرست محافظت میکنن، نگرشون میدارن یه مدت تا این بچه ها بالاخره یه سقف و یه سرپناه ثابت پیدا بکنن. حتی این خانواده پولداری نیستن. ناگفتم نمونه که خیلیاشون به خاطر اینکه دولت یه پولی بهشون میده میرن این بچه ها رو میگیرن. و متاسفانه شاید بگم تو 60% 70% پرونده ها این خونه ها، این فاستر هوم ها اصلا جاهای خوبی هم نبودن. آدم های بدی بودن، از روی فقر و نداری رفتن این بچه ها رو آوردن توی خونه، حتی بلا سرشون آوردن فقط به خاطر اون پولی که از دولت میگرفتن. حالا از بحث منحرف نشیم. ترینا و بچه‌شو میبرن میذارن توی یکی از همین خونه ها. حالا اینکه چرا هر دوتا رو با هم میبرن، نکتهش اینه که ترینا خودش هم بچه بوده. چون اگر که سنش بالا بود فقط بچه رو میبردن، خودشو میذاشتن حالا توی یه خونه امنی که مختص خانم ها باشه، ولی ترینا خودش هم 14 سالش بود. اون خانواده‌ای که ترینا و نوزادش رو نگه می‌داشتن از بخت خوب خانواده خیلی خوبی بودن. واقعا از جون و دل مایه می‌ذاشتن و ازشون نگهداری می‌کردن. کن چند باری میره در خونه‌شون میگه که میخوام با زنم حرف بزنم، ولی اونا پلیس رو خبر میکنن و کن قبل اینکه پلیس برسه از اونجا فرار میکنه. بعد به این نتیجه میرسه که خب نه، من باید برگردم به همون کنی که قبلا بودم و همون کارا رو انجام بدم تا بتونم به هدفم برسم. یه روز زنگ میزنه خونه اون خانواده. پدر خانواده گوشی رو برمیداره. کن پشت تلفن آدرس مدرسه دختر خود اون آقا رو، دختر بیولوژیکی خودش رو
میده بهشون، میگه که ببین من آدرس مدرسه بچه‌تو دارم، اگر که زنم و بچه‌مو برنگردونی دخترتو میرم تو راه مدرسه میدزدم، گروگان میگیرم تا زمانی که زنم و بچه‌مو بهم برگردونی. اون آقا انقدر میترسه که میره قضیه رو تعریف میکنه و ترینا قبل از اینکه اتفاق بدی واسه دختر و خانواده بیفته دست نوزادشو میگیره و خدافظی میکنه و برمیگرده پیش کن. یه چند سال بعد بریم جلو دیگه. ترینا یکم سنش میره بالاتر و خب درباره سندروم استکهلم من قبلا توی یه ویدیویی صحبت کردم، حالا یا اینجا میاد. الان روش کلیک نکنید، الان دارید این ویدیو رو میبینید، این ویدیو که تموم شد برید اون ویدیو رو ببینید. ولی خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، سندروم استکهلم یه اتفاقیه که واسه یه نفر میفته، مثلا یه نفر توی یه شرایط خیلی بدیه، یه آدم آزارگر توی زندگیش داره. اون آدم میتونه هر کی باشه، گروگانگیرش باشه، میتونه زندانبانش باشه، میتونه شوهرش باشه، پدرش باشه. این آدم از نظر روانی به اون شخص، با وجود اینکه اون شخص اون همه آزارش میده، وابستگی شدیدی پیدا میکنه. این چند سالی هم که الان داریم میریم جلو، چند سالیه که دیگه ترینا عادت کرده به شرایطی که توش داره زندگی میکنه. هم ترینا هم الیس دیگه از اون موقع هر جا که کن میرفته با کن دیده میشدن. در واقع میشه گفت دیگه دستیاراش شده بودن، نه اینکه عملاً برن باهاش جرم مرتکب بشن، ولی خب دیگه همسایه ها موقعی که کن میرفته در خونه های این و اون داد و بیداد میکرده، تیراندازی میکرده، چش که میکردن میدیدن که ترینا و الیس هم توی ماشین نشستن، واسش کیشیک میدادن که یه وقت پلیسی چیزی نیاد بخواد کن رو دستگیر بکنه. همونطور که گفتم کن یه عالمه بچه داشت دیگه. توی مصاحبه هایی که من ازشون دیدم توی مستندا خیلی برام جالب بود که بچه ها یه جوری صحبت میکردن که انگار کن یه فرشته بود که از آسمون افتاده بود زمین. میگفتن که کن پدر فوق‌العاده‌ای بود، ما خیلی خوشبخت بودیم، ما مرتب در حال بازی کردن بودیم، بچگیمون خیلی شاد بود، مامانامون واسمون پای سیب درست میکردن، میذاشتن خنک بشه، بعد میآوردن بهمون میدادن، بابامون مرتب با همون بازی میکرد. آره حالا یه وقتایی هم یه خشونت‌هایی بود توی خانواده، میدیدیم مثلا پای چشم مامانامون بادمجون کاشته شده، ولی خب میدونید خوبیش چی بود؟ این بود که بابامون این کارا رو، یعنی کتک زدنا رو، جلوی ما انجام نمیداد. حداقل این دیوی هم که همه ازش ساختن میگن که آره اینجوری بوده اونجوری بوده، اصلا واقعیت نداره. بابای ما اصلا آدم بدی نبوده و خب قطعا میتونم اینو بگم که بچه‌ها هم دچار سندروم استکهلم شده بودن. یه چند سال میریم جلوتر و میرسیم به اواسط دهه 70. یک کشاورز به اسم آقای رومین هنری که یه سری زمین و مزارع اطراف خونش داشته، یه شب صدای تیراندازی میشنوه. صدای تیراندازی خیلی نزدیک بوده. از اونجایی هم که یک کنامی توی شهر زندگی میکرده که دزد تروریست بوده و هر لحظه همه میترسیدن بره از مزارعشون دزدی بکنه، اینم سریع اسلحه‌ش رو ور میداره، میره که سوار وانتش بشه، بره یه دوری اطراف بزنه، ببینه مزرعهش، زمینش سر جاشه، سالمه، چیزی دزدیده نشده. یعنی یه اتفاق خیلی عادی بود که صدای تیراندازی بشنوه و بره ببینه بیرون چه خبر. اینجور نبود که داروغه باشه، فضول باشه. دیگه باید از اموالش حفاظت میکرده دیگه. رومین از خونه میاد بیرون، سوار ماشینش میشه، روشن میکنه که بره جلوتر، بره یه گشتی بزنه، ولی خب یهو همونجا وای میسته، به خاطر اینکه وسط مزرعهش میبینه کن با شاتگانش وایساده. پیاده میشه از ماشین، میبینه که کن دارن تو داد و فریاد میکنه. بهش میگه که تو الان با یه پونتیاک سفید توی ملک شخصی من بودی، داشتی خونه منو دید میزدی. رومین رو میکنه سمت کن و بهش میگه که چی داری میگی؟ پونتیاک سفید چیه؟ من اصلا پونتیاک ندارم، من همین وانتیو دارم که میبینی. بعد من به تو چه کار دارم که بخوام بیام خونه تو رو دید بزنم؟ ولی کن دست بردار نبود، همینطور داشت دریوری میگفت. یهو وسط بحث و بگو مگو بودن که شاتگانشو میاره بالا و از فاصله دور شلیک میکنه به رومین. یه دونه تیر میخوره توی شکم رومین. رومین سری میره سوار ماشینش میشه و مسیر رو برمیگرده، زنشو خبر میکنه، زنش میاد سوار ماشین میشه و سری میرسونتش بیمارستان و نجات پیدا میکنه. یه چیزی رو البته بگم، این تفنگی که کن ازش استفاده میکرده، همین شاتگانی که میگم، تیرای ساچمه‌ای بودن که درباره تیرای ساچمه‌ای دیگه میدونید چه جوریه دیگه، کیه که ندونه. تیرای ساچمه‌ای از دور اگه شلیک بشه، اگر حالا خطا بره که حالا هیچی، ولی معمولا از راه دور خیلی آسیب شدیدی نمیزنه، مگر اینکه خب تعداد زیادی شلیک بشه. ولی خب اینطوریه که تو پوست میره دیگه، بعد بری درش بیاری یا بعضی وقتا بری جراحی کنی. اما
اگر که از فاصله نزدیک شلیک بشه به معنای واقعی آسیب میزنه. و خب شانسی که رومین میاره اینه که اولا هدفگیری کن خوب نبوده، یعنی جوری نبوده که توی یه اندام خیلی خیلی حیاتی بزنه. دوما که از فاصله دور میزنه، برای همینم نجات پیدا میکنه. و به محض اینکه هم نجات پیدا میکنه میره و از کن درجا شکایت میکنه. کن رو به اتهام اقدام به قتل رومین دستگیرش میکنن. به محض اینکه خبر زندونی شدن کن توی شهر میپیچه، همه یه نفس راحت میکشن، خوشحال میشن که بالاخره یه نفر تونست این آدمو بندازه زندان و ما یه مدت ریخت نحس اینو نبینیم. ولی همونطور که گفتم کن یه وکیل خیلی ماهر داشت که تونست به قید وثیقه کن رو تا زمان دادگاه از زندان بیاره بیرون. کن از لحظه‌ای که از زندان اومد بیرون رفت سراغ رومین و شروع کرد به تهدید کردنش، همون کارهایی که دیگه گفتن نداره. ولی رومین بیدی نبود که به این بادا بلرزه. با اینکه هر روز و شب کن خودشو، فامیلاشو، دوستاشو، بچه‌هاشو تهدید میکرد، ولی رومین اصلاً واسش مهم نبود. هر جور که بود میخواست کن رو به سزای اعمالش برسونه که دیگه این بلا رو سر یکی دیگه نیاره. ولی خب کن هر بار خروار شاهد می آورد توی دادگاه. شاهدایی که میمدن به نفع شهادت میدادن، میگفتن که آره با ما بوده، ما دیدیمش، امکان نداره توی اون روز خاص به رومین شلیک کرده باشه. که البته این شاهدا حالا جدا از این که داشتن دروغ میگفتن، دو تا احتمال وجود داره: یا با ترس و تهدید اومده بودن یا پول گرفته بودن، شاید هم هر دو، نمیدونم. ولی به هر حال انقدر تعدادشون زیاد بود و انقدر هم بعضیاشون قشنگ صحبت میکردن چون وکیله حسابی بهشون یاد داده بود که چیا بگن چیا نگن، بالاخره باعث میشن که کن از اتهامات تبرئه بشه و آزاد بشه. رومین بیچاره کلی تلاش کرد که دوباره کن رو برگردونه زندان، پرونده رو به جریان بندازه، ولی موفق نشد. کارش به جایی رسیده بود که میرفت جلوی کن، تیشرتشو میداد بالا، میگفت که ببین این جاییه که تو به من شلیک کردی، یادت نمیاد اون شب اومدی توی زمین من اینو گفتی اونو گفتی؟ کن میگفت من یادم نمیاد، من اصلا اون شب اونجا نبودم، از خودت حرف در نیار. خلاصه که این پرونده رو هم تونست قصر در بره. کن همچنان به این کاراش ادامه داد تا میرسیم به آپریل سال 1980. یه بقالی توی شهر بود به اسم آقای بوونکمپ، یه پیرمرد 70 ساله خیلی خیلی گوگولی که با خانمش که اونم هم سن و سال خودش بود یه بقالی کوچولو داشتن. حالا چرا میگم بقالی؟ به خاطر اینکه اولا تنها مغازه اون شهر بود، یعنی هر کس که خار و بار لازم داشت فقط بعد میرفت از این مغازه خرید میکرد. دوماً که چون کوچولو و جمع جور بود تقریبا میشه گفت فقط اقلام ضروری رو توش میتونستی پیدا کنی. نمیدونم، من حال کردم بهش بگم بقالی، به نظرم مثلا سوپرمارکت جالب نیست بهش بگی بقالی، قشنگ‌تره. بوونکمپ هم بقال محله بود. به جز آقا و خانم بوونکمپ یه دختر جوون هم توی اون مغازه کار میکرد. چه مدل خوابیدن آخر. این دختر صندوقدارشون بود. یه روز که مثل روزای عادی داشت میگذشت، 2 تا دختر بچه میان توی مغازه. یکیشون حدوداً 8-9 ساله بوده، اون یکی ولی کوچولو بوده، 3-4 ساله بوده. 3-4 ساله گریه میکرده، میخواسته یه آدامسی رو که توی یکی از قفسه‌ها بوده رو ورداره بذاره تو جیبش. بزرگتره بهش میگفته نه نکن این کارو. کوچیک گوشش بدهکار نبوده. خلاصه یکم این دوتا با هم دیگه حرف میزنن و کوچیک ونگ ونگ میکرده. آخر سرم بزرگ آدامسو از دستش میگیره میذاره تو قفسه و بعدم میخواستن از مغازه برن بیرون، ولی ظاهرا، حالا اینجاش خیلی مشخص نیست دقیقاً چیه، ظاهرا ولی دم رفتن کوچولوه دوباره آدامسو برمی‌داره میذاره تو جیبش. بخاطر اینکه صندوقدار یهو داد میزنه به دختر بزرگی که میگه که به این دختر بچه بگو که آدامسو برگردونه، یا آدامسو برگردونه یا پولشو بده. دختر بزرگم اعصابش خورد میشه، واسه بار 1000م آدامسو از دست بچه کوچولو میکشه میذارتش توی قفسه، بعدم از اونجا میره بیرون. یه اتفاق خیلی نرماله دیگه، هم خودمون 1000 بار تا حالا دیدیم، هم قطعاً کسایی که سوپرمارکت دارن 1000 بار تا حالا از این صحنه ها دیدن. ولی اونجای قضیه غیر عادی میشه که یه چیز هولوش 10 دقیقه یه رو به بعد ترینا همسر کن که الان دیگه 23 سالش شده بود با توپ پر میاد توی مغازه. حالا نگو اون 2 تا دخترای ترینا و کن بودن. ترینا میاد رو میکنه سمت خانم آقای بوونکمپ و میگه که واسه چی به بچه من تهمت دزدی زدید؟ بچه 3 ساله من مگه دزده؟ خانم بوونکمپ هم خیلی آروم و خونسرد بهش میگه که شلوغش نکن، ما به کسی تهمت دزدی نمیزنیم، صندوقدار ما دیده که
دختر شما یه آدامس گذاشته توی جیبش، بهش گفته که باید پولشو پرداخت بکنی، ناراحتی نداره. ولی اصلا این آروم حرف زدن خانم بوئنکم فایده‌ای نداشت. ترینا هی صداشو بلند و بلندتر میکرد. گفتش که آره بچه 3 ساله منو تهدید کردید، آخه مگه ما دزدیم، آخه مگه ما پول نداریم، واسه چی این کار کردی، بچه من با چشم گریون اومده خونه، همینجوری از این حرفا میزد. خانم بوئنکم هم خیلی آروم میگفتش که شلوغش نکن، ما دنبال شر نیستیم. ترینا هم میبینه که نه فایده نداره، اینا آدمایی نیستن که بتونه باشون دعوا را بندازه، چون میگم طی این سالهایی که گذشته بود خودش هم شبیه کن شده بود، از دردسر انگار خوشش میومد، عادت کرده بود به این سبک زندگی. تهش دیگه خیلی عصبانی میشه، داد میزنه، میگه که ما دیگه از شما خرید نمیکنیم. خانم آقای بوئنکمپ هم یه پوزخندی میزنه و میگه که چه بهتر، به خاطر اینکه شما خرید نمیکنید، شما خانوادگی عادت دارید هر چیزی که لازم دارید و میدزدید. البته اینو نمیگه، اینو تو دلش میگه، بهش میگه که هر جور راحتید، خدا نگهدار. ترینا هم قبل اینکه بره، همونطور که در مغازه رو گرفته بوده، باز کرده بوده که بره، رو میکنه سمت خانم بوئنکمپ و بهش میگه که خیلی زود کنرکس مکروی رو ملاقات میکنی. بعدم از اونجا میره. یه چند دقیقه بعد کن میاد توی مغازه، خیلی آروم و خونسرد رو میکنه سمت آقای بوئنکمپ و بهش میگه که ببین داداش، من با تو کاری ندارم، ولی یه پیشنهاد دارم. زنم الان اون بیرون وایساده، به زنت بگو بره بیرون و اگه میتونه باهاش مبارزه بکنه. به محض اینکه کنی حرفو میزنه، خانم بوئنکمپ میگه که مرسی، متشکرم، من 70 سالمه، نمیتونم روی پاهام وایسم، بعد بیام با زن 23 ساله‌ای تو سر یه چیز الکی کتک کاری کنم. نه مرسی، من همچین کاری نمیکنم. بعد کن میگه که خب خیلی خب، پس ولش کن، یه پاکت سیگار حالا بهم بده. بعد خانم بوئنکمپ بهش میگه که چه جالب، من فکر کردم که دیگه قصد ندارید از ما خرید کنید. اینی که میگه کن سکوت میکنه، سیگار رو هم بر نمیداره و خیلی آروم از مغازه میره بیرون بدون اینکه هیچ کار خاصی بکنه. خانم و آقای بوئنکمپ یه نگاهی به هم دیگه میندازن، واقعیتش میترسن، میگن که جدی به همین راحتی رفت، چرا یه تیر خلاصمون نکرد. واقعا تعجب کرده بودن از اینکه کن انقدر آروم و خونسرد رفت بیرون. ولی خب خبر نداشتن که کن اصلا قرار نیست با این قضیه خیلی آروم و خونسرد برخورد بکنه. سر یه موضوع الکی بچگونه از اون موقع به بعد میشه کابوس شبهای خانواده بوئنکمپ. هر شب تهدیدشون میکرد، تعقیبشون میکرد، میرفت سراغ دوست آشناهاشون. خلاصه یه بلایی به سر این پیرمرد پیرزن بیچاره آورد که داشتن از وحشت سکته میکردن، انقدر از کن میترسیدن، چون سنشون هم بالا بود دیگه، جوون نبودن، پرشر و شور نبودن که بخوان برن دنبال شکایت و شکایت کشی. حتی جرئت نمیکردن از خونه بیان بیرون. چمنای جلوی در خونهشون یه مدت خیلی زیادی بود که بلند شده بود، جرئت نمیکردن از خونه برن بیرون، حتی چمناشون رو کوتاه بکنن. یه باری داشت اون شهر که میشه گفت تنها بار اونجا بود که پاتوق خیلی از مردا بود، که پاتوق کن هم بود، میرفت اونجا میشه آبجو میخورد و با بقیه مردم صحبت میکرد سر همچین موضوع مسخره‌ای، یعنی سر یه تیکه آدامس، واقعا سر یه تیکه آدامس میرفت اونجا مینشست و میگفتش که خیلی زود میخوام کلک این پیرمرده بوئنکمپ رو بکنم. فکرشو بکنید آقای بوئنکمپ سالیان سال بود که توی اون شهر مغازه داشت، مردم خیلی دوستش داشتن، مرد خیلی خوب و بیازاری بود، هم خودش هم خانومش. بعد کن مینشست و این حرفا رو دربارش میزد، این حرفا رو پشت سرش میزد. بالاخره 8 جولای 1980، یعنی 3 ماه بعد از سرقت آدامس، یه روز آقای بوئنکمپ رفته بوده پشت مغازش، یه لنگرگاه بوده اونجا، یه سری نیمکت و اینا بودن، یه منظره قشنگی داشته، رفته بوده اونجا نشسته بوده، داشته رو به روشو نگاه میکرده، حالا یا داشته پیپ میکشیده یا روزنامه میخونده که یهو کن میاد جلوش، فاصلش هم نزدیک بوده، میاد یه نگاهی بهش میندازه و میگه که میای با هم دیگه کتککاری کنیم، میای بجنگیم. آقای بوئنکمپ میگه که چرا ول نمی‌کنی؟ من کاری با تو ندارم، من چرا باید بیام با تو کتککاری کنم با این سن و سالم؟ بعدم من مشکلی با تو ندارم، تو رو خدا برو دست از سر من بردار. ولی کن قرار نبوده دست از سرش برداره. یهو شاتگانشو در میاره و شلیک میکنه به کله آقای بوئنکمپ. اولش رفته بهش گفته که میای با هم دیگه مثلا کتککاری کنیم، یعنی با مشت و لگد. پیرمرد بیچاره بهش گفته که نه نمیخوام. بعد این آدم اسلحه در میاره،
کلا کن هیچ جا بدون اسلحه‌اش نمیرفت. بعد مردم هم پشت سرش میگفتن که کن انقدر ترس و بزدله که هر جا میره اسلحه‌شو میبره. یه نفر حتی تو این شهر نبود که یه بار دیده باشه که کن داره مثلا با یه نفر کتککاری میکنه با مشت و لگد، یعنی بخواد مثلا بدون اسلحه‌اش با یه نفر درگیر بشه. اصلا. البته بیشتر مردم شهر برای حفاظت از زمیناشون علیه کن اسلحه داشتن، ولی خب انقدر دیوونه نبودن که گر سر هر چیزی بخوان واسه همدیگه اسلحه بکشن. فقط کن بود که این کارو میکرد. یه چیزی که هست خیلی هم حالا واضح توی مقاله ها و توی مستندها گفته نشده اینکه آیا کن الکلی بوده یا نه، ولی 100% بوده. به خاطر اینکه خیلی جاها من دیدم که گفته آره کن ساعت 10 صبح توی بار بوده، داشته مشروب میخورده، داشته آبجو میخورده. خب کسی که 10 صبح، فکر کن 10 صبح مشروب میخوره و زیاد همین کار رو انجام میده، قطعا دائم الخمره. و مشخص هم شد که توی لحظه‌ای که به رومین و به آقای بوینکمپ شلیک کرده بوده، عین هر دو دفعه رو مست بوده و دفعاتی هم که رفته بوده خونه های مردم آتیش زده بوده باز هم مست بوده. پس در نتیجه این آدم دائم الخمر بوده. شاید یکی از دلایل دیگه هم که هدف گیریش بد بوده همین بوده که خب تو مستی میرفته شلیک میکرده. کن کله آقای بوینکمپ رو هدف میگیره، شلیک میکنه، فاصله هم نزدیک بوده ولی تیرش خطا میره. یعنی نه اینکه کلا نخوره به آقای بوینکمپ، به جای اینکه به سرش بخوره به گردنش میخوره که خب اونم دست کمی از سر نداره دیگه، خطرناکه دیگه. ولی به طرز معجزه آسایی آقای بوینکمپ با اینکه هم تو گردنش شلیک شده بوده و هم از فاصله نزدیک بوده و خب خیلی جراحت خیلی بدی هم وارد شده بوده به گردنش، ولی اون هم مثل رومین عمرش به دنیا بوده و نجات پیدا میکنه. کن دوباره به اتهام اقدام به قتل دستگیر شد، دادگاهی شد و خب وکیلش تونست باز دوباره وثیقه بذاره و کن رو تا زمان دادگاه بیارتش بیرون. یعنی فکرشو بکنید این آدم توی روز ساعت مثلا 10-11 صبح رفت به بقال محل شلیک کرد و شبش توی تخت خواب گرم و نرمش توی خونش خوابید. اصلا زندان نرفت. به محض اینکه دستگیر شد همون موقع وکیلش واسش وثیقه گذاشت و آوردش بیرون. و خب روتین همیشگی تکرار شد دیگه. کن اومد بیرون، شروع کرد تهدید کردن همه. کارش به جایی رسید که حتی کلانتر رو هم تهدید کرد. کلانتری که باید از مردم محافظت بکنه، از کل شهر باید حفاظت بکنه، انقدر تهدید شد و ترسید که یه شب اولا که استعفا داد، بعدم خودش و خانواده‌اش سوار ماشین شدن و کلا از اون ایالت رفتن. شاید بگید چه آدم ترسویی بوده، این آدم مسئولیت پذیر نبوده، ولی خودمون رو بخوایم چشم بذاریم فرقی نداره کی باشی، کلانتر باشی، شهردار باشی یا یه آدم عادی. انقدر اون آدم انقدر کلانتر احساس خطر کرده که عطای کلانتر بودن رو به لغاش بخشیده و گفته که جون خودم و خانواده‌ام مهمتره و از اون شهر میره و یه کلانتر جدید رو جایگزینش میکنن. خلاصش کنم واسهتون که وکیله به طرز خیلی عجیب و غریبی موفق شد که دادگاه کن رو 1 سال به تعویق بندازه. یعنی اینکه دوباره مردم باید 1 سال تمام ریخت نحس این آدم رو تحمل میکردن. کار به جایی رسید که بازپرس پرونده هم استعفا داد و رفت و یه بازپرس خیلی جوانتر اومد به جاش که البته این اتفاق خوبی بود. بازپرس جدیده سنش کم بود، تازه کار بود و البته از اونایی بود که کلش خیلی باد داشت، از اونایی بود که خیلی منم میکرد، ادعاش میشد. وقتی فهمید با کی طرفه و پرونده کی زیر دستشه، تصمیم گرفت که هر جوری که شده این آدم رو محکوم کنه، باعث بشه که این آدم بالاخره بیفته زندان. 21 بار تمام کیفرخواست میده تا بالاخره میتونه کن رو محاکمش بکنه. توی دادگاه آخر کلی از مردم چون مطمئن بودن دیگه این دفعه کن میفته زندان، اومدن علیه شهادت دادن. فکر کنید شهر کلا 400 نفر جمعیت داشت. 1/4 که کن و خانواده‌ش و زناش و بچه‌هاش تشکیل میدادن. یه 300 نفری بودن که علیه کن بودن. فکرشو بکنید یه جمعیت خیلی زیادی اومدن علیه شهادت دادن و خب کن هم محکوم شد. اما یه اتفاقی که این وسط میفته اینه که وکیله با مدارکی که ارائه میده، با شاهدهایی که میاره توی دادگاه، باعث میشه که کلاً اتهام کن تغییر بکنه. یعنی اتهامش از اقدام به قتل تبدیل بشه به ضرب و شتم به قصد آسیب رسوندن.
که حکم این دوتا زمین تا آسمون با هم دیگه فرق میکنه. باعث میشه که کلن فقط 2 سال حبس بدن به کن. ولی یه چیزی که خیلی جالبه، مردم انقدر از دست این آدم خسته شده بودن که همینم خوشحالشون کرد. گفتن 2 سالم 2 سال دیگه، 2 سال تمام این آدم رو ما نمیبینیم، راحت میشیم، خدای شکرت. ولی خبر نداشتن که وکیله به همین حکم هم میره اعتراض میزنه و وثیقه میذاره و کنو میاره بیرون و تا روز مشخص شدن نتیجه اعتراض دوباره کن میتونست آزادانه توی شهر بچرخه و خرابکاری بکنه. وقتی که خبر به گوش مردم میرسه انقدر میترسن، به خاطر اینکه این دفعه هفته بودن همه علیهش شهادت داده بودن. با خودشون میگفتن که الان دیگه کن دقیقاً میدونه کیا علیهشن. حالا قبلا تو سکوت بودن مردم، ولی الان میدونسته که کیا تو دادگاه اومدن علیهش شهادت دادن و همه میترسیدن، میگفتن که نکنه شبونه بیاد سر وقتمون و سرمون رو تو خواب ببره. تو همون روزا بود که یه روز کن و ترینا وارد همون بار همیشگیه میشن که یه آبجو سفارش بدن و بشینن حرف بزنن. ولی یه چیز خیلی عجیبی که از لحظه ورودشون توجه همه رو جلب کرد این بود که طبق معمول شاتگانش باهاش بود، ولی اومده بود روی سر تفنگه، روی لولش یه چیزی مثل چاقومانه وصل کرده بود، قشنگ شبیه سرنیزه، بعد بسته بودش. یه چیزی تو مایه این عکسی که دارید میبینید که این روش توی جنگ جهانی استفاده میشده. سربازای آمریکایی این کارو میکردن. واسه چی؟ واسه اینکه بتونن واسه جنگا و نبردهای نزدیک هم از اون سرنیزه استفاده بکنن. تو جنگ از این روش استفاده می شده. بعد آدمی که به قید وثیقه مشروط اومده بوده بیرون، حتی اجازه حمل سلاح رو نداشته، میاد تو ملأ عام بین مردم با همچین اسلحه ترسناکی میشینه، آبجوش رو سفارش میده، شروع میکنه با ترینا صحبت کردن بلند بلند جوری که همه بشنون. میگه که آره باید تا قبل از مشخص شدن نتیجه اعتراض کلک این پیرمرده رو بکنیم. اوضاع انقدر وحشتناک بود که دیگه مردم نتونستن تحمل کنن، همه داشتن میترسیدن. زنگ زدن به کلانتر. دفتر کلانتر 20 دقیقه تا خود اسکیدمور فاصله داشت، ولی خب کلانتر بالا میشه میاد اونجا و کنو دستگیر میکنن، با خودشون میبرن، چون به خودی خود به جز حرفایی که زده بوده حمل اون سلاح واسه کنی که به صورت مشروط بیرون بوده جرم بوده. حالا بماند که اون سرنیزرم گذاشته بوده باعث ایجاد رعب و وحشت شده بوده. سرتون رو در نیارم، دوباره کنو زندانی کردن، ولی این دفعه هم 2 دسته شاهد باز اومدن، یه سریا علیه کن، یه سریا به نفع کن شهادت دادن و خب طبق معمول تعداد اونایی که به نفع کن شهادت داده بودن بیشتر بود و باعث شدن که دوباره کن بتونه موقتا از زندان بیاد بیرون، طبق همون وثیقه‌ای که گذاشته بوده بیاد بیرون تا منتظر نتیجه اعتراضش بشه. شاید باورتون نشه ولی 20 سال تمام از ورود کن به اون شهر داشت میگذشت. 20 سالی که فقط واسه مردم شکنجه و آزار روحی داشت. بماند که چقدر همه رو تهدید کرده بود، چقدر از همه دزدی کرده بود، چه خونه ها و چه ملک های رو آتیش زده بود، چه حیوانای خونگی رو بهشون آسیب رسونده بود. دیگه مردم واقعا کلافه شده بودن. الان هم ترسیده بودن به خاطر همون قضیه که اومده بودن علیه شهادت داده بودن، هم واقعا دیگه نمیتونستن تحملش بکنن. کن حتی رفته بود اون کشیشی که برده بودن بالای سر آقای بوئنکمپ رو تهدید کرده بود، چون اولش فکر میکردن بوئنکمپ زنده نمیمونه. یه کشیش برده بودن بالای سرش که واسش دعا بکنه. حتی کشیشه رو هم تهدید کرده بود. مردم دیگه تصمیم میگیرن که یه حرکتی بزنن، زنگ میزنن به دفتر شورای شهر رو، با شهردار صحبت میکنن، از اون ورم با کلانتر صحبت میکنن و کلانتر و شهردار هر دوتاشون میان وسط میدون با مردم شروع میکنن به صحبت کردن. داشتن فکراشون رو روی همدیگه میریختن که چیکار کنن. همون موقع هم کن و ترینا توی بار بودن، یعنی نزدیک اینا نبودن که بفهمن داستان چیه. شهردار و کلانتر و مردم داشتن حرف میزدن که کلانتر یه ایده خیلی مزخرف میده. بهشون میگه که چاره ای نیست، باید شبا مردم، خود همسایه ها نگهبانی بدن، به محض اینکه دیدید که کن داره یه کار غیر قانونی انجام میده زنگ بزنید من بیام کت بسته ببرمش. مردم هم بهش میگن که ایدت به درد خودت میخوره، مگه ما دیوونه ایم همچین کاری بکنیم؟ کن اگه بفهمه که ماها داریم زاغسویاشو چوب میزنیم میزنه ما رو میکشه. خلاصه وسط همین حرفا بودن که یه نفر میاد توی جمعیت و میگه که کن و ترینا دوباره اومدن توی بار. به محض اینکه اون شخص این حرفو میزنه مردم هی شروع میکنن با هم دیگه حرف زدن. کلانتر بهشون میگه که آروم باشید،
شلوغ نکنید، شب نگهبانی بدید، اگر چیزی دیدید به من زنگ بزنید. فعلا خدا حافظ. بعدم سوار ماشینش میشه و از اونجا میره. یه جمعیت حدوداً 100 نفره خشمگین رو با آدمی که ازش متنفر بودن تنها میذاره. مردم هم وقتی میبینن که کلانتر انقدر خون سرد ول کرده و رفته، در جواب کلانتر توی دلشون میگن که باشه، خدا حافظ. اونجوری که شاهدا گفتن یه جمعیت حدوداً 60-70 نفری پیاده میرن به سمت همون باری که ترینا و کن توش بودن. میرن توی بار، دیگه هیچ ترسی نداشتن چون هیچی واسه از دست دادن نداشتن. تعدادشون هم زیاد بود. میرن و به کن میگن که ببین همین الان برو سوار ماشینشو جلو پلاستو جمع کن و با زن و بچت از اینجا برو. ما کاری بهت نداریم. خودت با زبون خوش برو و دیگه هم برنگرد. کن خیلی خونسرد هیچی نمیگه، یه پک 6 تای آبجو از بار میخره و دست ترینا رو میگیره و میرن بیرون. مردم همینطور دنبالش میرفتن. کن و ترینا میرن سوار ماشینشون میشن، مردم همچنان تا کنار ماشینشون هم باشون میرن. نه آزاری بهشون میرسونن نه کتکشون میزنن. با اینکه انقدر تعدادشون زیاد بود میتونستن این کارو کنن، ولی حتی خیلی هاشون با لبخند داشتن کن رو بدرقه میکردن، چون به این امید بودن که الان کن ماشین رو روشن میکنه، با زنش میرن خونه، وسیله هاشون رو جمع میکنن و از اونجا میرن و خداحافظی میکنن از همه و دیگه همه رنگ آرامش رو بالاخره بعد 20 سال میبینن. ولی همه داشتن اشتباه میکردن. کن میشینه پشت فرمون، ترینا هم جفتش، خیلی خونسرد 2 تا آبجو باز میکنه، شروع میکنن با هم دیگه خوردن و صحبت کردن و خندیدن. انگار نه انگار که مردم چی ازش خواسته بودن. هی صبر کردن، گفتن الان آبجوشو میخوره، ماشین رو روشن میکنه، حرکت میکنه. ولی همچین اتفاقی نیفتاد. مردم هی داشتن عصبانی تر میشدن که یهو صدای تیراندازی به گوش میرسه. نه یکی، نه 2 تا، چند تا تیر پشت سر هم شلیک میشه و تنها چیزی که اون لحظه سریع توجه همه رو به خودش جلب میکنه کله کن بوده که یهو مثل هندونه میترکه. خون بود که از کلش فواره میزد. به محض اینکه هم کلش میپکه، پاش لای پدال گاز گیر میکنه و همینطور ماشین شروع میکنه به گاز دادن. یه چند تا آقا که اونجا وایساده بودن کنار در شاگرد سریع در وا میکنن و ترینا رو میکشونن بیرون از ماشین، به خاطر اینکه با ترینا کسی مشکلی نداشت، نمیخواستن که بلایی سر اون بیاد. میبرنش توی ساختمون بانکی که همون نزدیک بوده که ازش حفاظت بکنن. به محض اینکه تیراندازی تموم میشه همه جا ساکت میشه. بعد همینطور که ماشین گاز میخوره همینطور شروع میکنه به دود کردن، یهو موتور ماشین آتیش میگیره. فکر کنید توی اون سکوت یهو یه صدای بوم میاد. این دفعه بود که مردم برمیگردن میبینن ماشین آتیش گرفته، وای، یعنی واکنش به این موتور ترکیده ماشین نشون میدن و شروع میکنن به جیغ زدن و فرار کردن و بعدش دوباره دیگه صدای موتورم میخوابه و مردم آروم میشن و هر کی میره مسیر خودش. اونایی که ماشینشون اونجا بوده سوار ماشینشون میشن، خیلی خونسرد میرن. یه نفر، یعنی حتی یه نفر توی اون جمعیت نمیره سمت کن ببینه چی شده، آیا زنده است، آیا میشه کمکش کرد. تو بگو یک نفر، هیچ کس نمیره سمتش. یکم اونورتر در بقالی آقای بانکم یه نفر بدو میره، سری در وا میکنه میره تو، میگه که بالاخره کلکش کنده شد، امشب میتونید واسه اولین بار بعد مدت‌ها آروم بخوابید. حتی یه نفر به پلیس زنگ نزد، حتی یه نفر آمبولانس خبر نکرد. تنها کسی که میخواست زنگ بزنه پلیس، میخواست زنگ بزنه آمبولانس، ترینا بود. هی جیغ میزد، میخواست خودشو از دست مردم خلاص کنه بره سمت کن. نشوندنش سر جاش، گفتن بتمرگ سر جات، خفه شو. اجازه ندادن هیچ تماسی بگیره. ولی به هر حال یه نفر بالاخره زنگ زد به کلانتر. بعد از اون خداحافظی با شکوهش وقتی برگشت و کله ترکیده کن رو دید، تو دلش گفتش که ای وای، فکر کنم بهتر بود که این مردمو با این آدم تنها نمیذاشتم. کلانتر تحقیقاتش رو خیلی فوری شروع کرد. با جوخه نومیس که یه چیز تو مایه‌های FBI بودن تماس گرفت که بیان و توی تحقیقات بهش کمک بکنن. با همه مصاحبه کردن، مدارک و شواهد و صحنه جرم همه چی رو بررسی کردن، می‌خواستن ببینن که خب کی شلیک کرده، چون براشون عجیب بود دیگه. حالا جدا از این که خالی یه قتل خیلی ترسناک اتفاق افتاده بود، می‌خواستن ببینن خب کار کی بوده دیگه. خیلی واسهشون سنگین بود که یه نفر تونسته تو روز روشن وسط مردم، یعنی تو ملأ عام وسط میدون شهر، بزنه قلدر شهر رو نفله بکنه و کلانتر
ندونه که کی این کارو کرده. واسش خیلی سنگین بود. اصلا فکر نکنید که مردم تو بازجویی‌ها ساکت بودن. اتفاقا حرف میزدن، مو به مو همه چی رو تعریف میکردن، ولی به محض اینکه میرسیدن به قسمتی که باید اسم میآوردن، یه اسم میآوردن که بگن که فلان شخص بود که شلیک کرد، میگفتن که نمیگیم. اینجور نبود بگن نمیدونیم، ما میگفتن نمیگیم. بعضی واقعا ندیده بودن، میگفتن ندیدیم، ولی بعضیشون میگفتن میدونیم ولی نمیگیم. یه مسئله شخصی هست، چرا باید به شما بگیم؟ یا اونایی که واقعا نمیدونستن کیه میگفتن که ما واقعا نمیدونیم کیه، ولی امیدواریم هر کی که هست هیچ وقت گیر نیفته. تنها کسی که اسم اون ضارب مسلح رو گفت ترینا بود. گفتش که اون یکی از شهروندای اسکیدمور بوده به اسم آقای دل کلمنته، ولی خب به هر کی که میگفتن که آره ترینا گفته که این بوده، میگفتن که نه، اصلا اون روز دل اونجا نبوده، دل کلمنته اصلا توی جمعیت نبوده. ترینا پای وکیل گردن کلفتش رو وا میکنه تو پرونده، همون آقای مکفیدن، وکیل کن. مکفیدن هم میره از کلانتر رو از FBI شکایت میکنه. ادعاشون هم میشه که تمام اینا برنامه‌ریزی خود کلانتر بوده. کلانتر از عمد خودش فضا رو خالی کرده که مردم برن و به کن شلیک بکنن. یه چیزی اولوش 46 تا شاهد با FBI صحبت کردن. از اول گفتن که آره ما رفتیم تو بار، بهش گفتیم که برو از این شهر، مو به مو همه چی رو گفتن. و همونطور که گفتم وقتی میرسیدن به قسمتی که باید یه اسمی آوردن، میگفتن که خب نمیدونیم، میدونیم، نمیگیم فلان. ولی این دفعه FBI یه جور دیگه ازشون سوال میکردن. ازشون میپرسیدن که خب وقتی که تیراندازی شد صدای تیر رو شنیدید؟ چون جمعیت یه جوری وایساده بودن که از سمت چپشون شلیک شده بود به سمت کن. ازشون میپرسیدن که خب سمت چپتون رو نگاه کردید، کیو دیدید؟ میگفتن که ما سمت چپمون رو نگاه نکردیم، ما اصلا سرمون به سمت چپ نمیچرخه، کلن ما اصولا مستقیم رو نگاه میکنیم. تنها چیزی هم که دیدیم کله کن بود که مثل هندونه ترکید. کالبد شکافی نشون داد که تیرهای مختلف با کالیبرهای مختلف به کن شلیک شده که نشون دهنده حضور 2 الی 5 تا تیرانداز بود. یه نفر که قطعا نمیاد با 5 تا اسلحه مختلف به کن شلیک بکنه. کاملا معلوم بود که چندین نفر یهو اون وسط خونشون به جوش اومده و شروع کردن به تیراندازی و همه هم دیدن که کیا تیراندازی کردن. شاید هم این آقای دل کلمنته تنها کسی بوده که ترینا میشناختتش، برای همین هم اسمش رو آورده. و همونطور که گفتم مردم شهر واسه حفاظت از مال و اموالشون اکثرشون اسلحه داشتن و اینکه یهو وسط یه جمعیت 70 نفری 5-6 نفر اسلحه در آوردن و شروع کردن به شلیک کردن اصلاً موضوع عجیبی نمیتونه باشه. وقتی توی مصاحبه ها به مردم میگفتن که آره ترینا گفته دل کلمنته این کارو کرده، میگفتن که نه، حرفای این زن رو باور نکنید، این زن دروغگوه، مثل شوهرش میمونه، سالیان ساله که خودش و شوهرش همش دروغ میگن، دنبال شهرن. نه اصلا همچین چیزی نبوده و به طرز عجیب و غریبی پشت دل کلمنته رو گرفتن. دوران مدرسه اگه یادتون باشه هماهنگ میکردیم که فلان روز کل 30 نفر جمعیت کلاس نیان مدرسه، مثلا یه حرکت اعتراضی بود. بعدا میفهمیدیم که مثلا 2 تا از این پاچه‌خوارای مدرسه، 2 تا از پاچه‌خوارای کلاس اومده بودن. یعنی همیشه توی هر جنبشی، توی هر تصمیمی 1-2 نفر هستن که زیرابی برن، ولی توی این قضیه حتی یه نفر نبود که بیاد بگه که من دیدم فلان کس تیراندازی کرده، یا یه نفر نبود که علیه دل کلمنته بیاد شهادت بده. میگم فقط خود ترینا بود این وسط که خیلی جلز ولز میکرد. خب اونم حق داشت دیگه، اونم خودش خبر نداشت که قربانی بوده توی تمام این سالها، اما خودش فکر میکرد که خب کن مرد خوبی بوده، این آدم خوشبخت بوده، سندروم استکهلم بوده به هر حال دیگه. ولی میگم کل شهر از قاتل یا قاتلا حفاظت کردن. هنوز که هنوزه، بعد 46 سال هیچ کس درباره اون اتفاق صحبت نمیکنه که بگه کار کی بوده. اما اول ویدیو بهتون گفتم الان جمعیت اومده رو به 200. یکی از دلایلش، یعنی شاید بشه گفت تنها دلیلش شاید این باشه که دیگه به کسی اعتماد ندارن. جمعیت جدیدی رو انگار نمیپذیرن. انگار هر کی که اونجاست آدمایی ان که جد در جد نسل در نسل اونجا زندگی کردن، همونجا حالا بچه دار شدن، نوه دار شدن، چون انگار اعتماد ندارن به کسی. انگار این راز گنده اسکیدمور رو فقط میخوان بین خودشون نگه دارن.
یه سری شایعه هست که یکیشون خیلی مسخره و خنده داره، گفتم بهتون بگم یکم بخندید. میگن که کلانتر اون روز از مردم خداحافظی کرده، بعد قایم مکی جوری که کسی نبینتش مثل رابین هود رفته توی ساختمون روبرویی اون پشت تو پشت بومش کمین کرده، بعد با یه اسلحه از دور خودش به کن شلیک کرده که این اصلا با عقل جور در نمیاد، خیلی خنده داره. ولی بزرگترین شایعه که حالا شاید درست باشه اینه که میگن کلانتر خودش از عمد فضا رو خالی کرده، همون چیزی که وکیل ترینا ادعا کرده بوده، اینکه ماموراشو اصلا اونجا نذاشته بمونن، چون معمولا تو این شرایط یکی دو تا نگهبان، یکی دو تا افسر پلیس میذارن که حواسشون به مردم باشه، ولی هیچ کس اونجا نبوده، هیچ پلیسی اونجا نبوده. میگن که خود کلانتر هم یه جورایی غیر مستقیم به مردم کمک کرده که کلک کن رو بکنن. خود مردم که هنوز که هنوزه میگن که هیچ ارگان و سازمانی دستی نداره تو این قضیه و این یک جور اجرای عدالت خودجوش بوده. ترینا یه شکایت با درخواست غرامت 5 میلیون دلاری علیه کلانتر میره و مطرح میکنه، ولی خب ادعاش رو نمیتونه ثابت کنه و به اون پول نمیرسه. یه چند سال بعدم ازدواج میکنه و از اسکیدمور کلا میره و تو سال 2012 متاسفانه بر اثر سرطان از دنیا میره. یه مستندی هست به اسم No One Saw a Thing که خب من چند سال پیش، فکر کنم 4 سال پیش، اون موقع که سال اولی که تازه اومده بودم توی یوتیوب، اون موقع نتفلیکس رو با VPN میتونستی توی ایران ببینی. اون موقع من از نتفلیکس دیدمش، مستند خیلی جالبی بود. الان شاید باشدشم، شاید جاهای دیگه هم باشدش، نمیدونم، چک نکردم. در مورد همین قضیه است، کاملا درباره زندگی کن و این چیزاست. بعد اینکه اینو هم می‌خواستم بهتون بگم، شاید خیلیاتون فکر کنید که وا این پرونده چقدر آشناه. من 4 سال پیش که تازه اومده بودم توی یوتیوب، فکر کنم این پرونده 4مین یا 4مین پرونده بود که گذاشته بودم. اون موقع ویدیوهام کوتاه بودن دیگه، کلا یوتیوبرای جنایی اولش با پرونده‌های کوتاه میان، خیلی بلد نیستن، اطلاعات ندارن. منم مثل بقیه بودم دیگه. یادم یه ویدیویی فکر میکنم 12 دقیقه‌ای یا 6 دقیقه‌ای، یادم نمیاد، فکر کنم 12 دقیقه بود، از کنرکس مکروی گذاشتم. خیلی خلاصه، اصلا چیز خاصی واقعا نبود، بیشتر مثل یه شورت ویدیو بود. بعد به خاطر اینکه خب اجرام هم اون موقع خیلی خوب نبود، بعد این مدت پاکشم کردم، ولی واقعا همیشه پروندهشو دوست داشتم. همون موقع هم No One Saw a Thing رو دیده بودم که اومدم اون ویدیو رو ساختم. بعد واقعا نمیفهمم چجوری میری یه مستند مثلا نزدیک 2 ساعته نگاه میکنی، بعد از توش یه ویدیو 10 دقیقه‌ای در میاری. واقعا چقدر زحمت میکشیدم اون موقع. ساعت 6 کم آفتاب رفته، هوا بهتر شده، ولی هنوزم خیلی گرمه. وای، تازه تیره با انقدر گرمه. مرداد شهری و چه خبره؟ پرونده امروز رو جزو پرونده های حل نشده نباید بذاریم. پرونده های حل نشده پرونده هایی که معمولا ما یه مقتولی داریم که دوست داریم بدونیم که کی و به چه دلیل کشتتش. حل نشده بودن پرونده ها معمولا دلیلش اینه. ولی تو پرونده امروز ما آدمی رو داشتیم که باعث آسیب و آزار رسوندن به همه شده بود و یه نیمچه اسمی هم داریم که بدونیم کی بوده، ولی مهمترین چیز اینه که ما انگیزه رو داریم و خب اینکه مقتولمون هم آدم معصومی نبوده که بعد از اینکه ویدیو تموم بشه بریم توی فکر بگیم آخه کی دلش اومد، چرا باهاش این کارو کردن. فرقش با پرونده‌های حل شده اینه. وگرنه از این بابت که 100% نمیدونیم کار کی بوده، آره این قسمتش مبهمه، ولی فکر نمی‌کنم مهم باشه. تو بگو X، تو بگو Y. یعنی اینکه اصلا امکان نداره این پرونده ببرتون توی فکر رو با خودتون بگید که وای کاش میشد عدالت رو واسه کنرکس مکروی اجرا کرد، به خاطر اینکه به نظر من عدالت اون لحظه اجرا شده که چند تا تیرانداز حتی با در نظر گرفتن اینکه ممکنه دستگیر بشن دست به این کار زدن و مردم رو از شر وجود کن راحت کردن. ولی واقعا دمشون گرم به خاطر اتحادی که بینشون بود. من اصلا خیلی مانور نمیدم روی قضیه اینکه کن حقش بوده بمیره، هرچند که حقش بوده بمیره، ولی واقعا اتحادشون قشنگه. کاشکی ما هم میتونستیم توی همه چی اتحاد داشته باشیم. مثل همون قضیه مدرسه، واقعا کفرم در میاد بهش فکر میکنم. من خودم همیشه جزو دانش آموزایی بودم که درسم خیلی خوب بود، نمره هم خیلی بالا بود. معمولا هم این کسایی که نمرهشون بالا بود با بقیه هماهنگ نمی‌شدن و فلان روز می اومدن مدرسه کچش و معلم نیفتن، ولی من خودم اولین کسی بودم که طرح این اعتراض رو مثلا میریختم، خودم هم نمی اومدم، ولی تهش مثلا 2 نفر می اومدن.
خلاصه که اینم از پرونده کنف رکس مکروی. اون مستند رو هم اگر پیدا کنم لینکش رو توی دیسکریپشن واسهتون میذارم. خیلی جالبه، مخصوصا مصاحبه‌ای که با بچه‌هاش داشتن. خیلی جالبه، بعد ببینید چیا میگن دربارش. البته میدونید چی میگفتن که آره حالا شاید آدم بدی بود، شاید مردم از دستش عصبانی بودن، آسی بودن، ولی با ما که بچه‌هاش بودیم خوب بود. دیگه هر کی تا که دماغ خودش رو میبینه دیگه. خب اینم از پرونده امروز. تا پرونده بعدی فعلا خداحافظ.